بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در نشست گذشته به اتفاق یکدیگر یک بحث جدیدی آغاز و شروع نمودیم. یک معجزه دیگری و یک نشانه دیگری از نشانه‌های نبوت پیامبر علیه السلام به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد. عنوان شد که دعاهای سرور بشریت علیه السلام نزد پروردگار جهان، نزد رب العالمین استجابت می شود و الله ذوالجلال به بنده خودش سرور بشریت علیه السلام اکرام فرموده بر اینکه دعاهای او را استجابت کند. از این رو در مدت 23 سال تمام، در 23 سال نبوت پیامبر علیه السلام اتفاقات زیادی رخ داده در زمینه معجزات نبوی، در زمینه همین نشانه های نبوت. موارد زیادی اتفاق افتاده، معجزاتی که قسمی از اونها در قرآن کریم ذکر شده، از جمله حادثه اسراء و معراج به عنوان یک معجزه بزرگ و حادثه شق القمر، اینکه ماه بدو نیمه شده، اقتربت الساعة وانشق القمر، و یک سری معجزات دیگری و معجزات زیادی هم در سنت پاک نبوی ثابت شده است. یکی از این معجزاتی که ثابت شده در سنت پاک نبوی این است که دعاهای رسول الله صلی الله علیه و سلم در مورد شاگردان خودش استجابت شده. به گونه‌ای برای یک شخصی دعا می‌فرمود که در جانب علمی توفیقاتی داشته باشد، موفق می شود. دعاهایش برای ابو هریره رضی الله عنه، و این است که در نهایت ابو هریره به برکت دعای رسول الله علیه السلام به یک ظرفی از ظرفهای علم در آمدند و از این رو ابو هریره رضی الله عنه در مدت 3 الی 4 سال که ایمان آورده بودند و در محضر پاک رسول الله علیه السلام مشرف شدند، به یک اندوخته علمی مبدل شدند، به یک راوی بزرگی مبدل شدند، به یکی از مکثرین در حدیث مبدل شدند. چه چیزی باعث شد که ابو هریره رضی الله عنه بیش از 5000 حدیث روایت کند؟ چه چیزی باعث شد که ابو هریره رضی الله عنه بیش از دیگر صحابه روایت داشته باشد و از یک ذکاوت و از یک هوشیاری فوق العاده‌ای برخوردار باشد؟ به برکت دعای رسول الله علیه السلام. چه چیزی باعث شد که سعد بن وقاص رضی الله عنه مستجاب الدعوه شود؟ به برکت دعای رسول الله علیه السلام. پیامبر علیه السلام دعا فرمودند برای سعد بن وقاص که داعی پیامبر علیه السلام باشد و از عشره مبشره و از شاگردان ممتازش می باشد. دعا داشتند که رسول الله علیه السلام دعا داشتند: یا الله، دعای سعد استجابت بفرما، یعنی اینکه هر دعایی که سعد داشته باشد مستجاب الدعوه باشد. و از این رو در یکی از نشست‌های گذشته در مورد مستجاب بودن سعد بن وقاص رضی الله عنه یک بحث مفصلی داشتیم، و یا اینکه دعای رسول الله علیه السلام برای
شاگرد ممتاز دیگرش عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه که پیامبر در حق او دعا داشتند که توفیقاتی در جانب تجارت داشته باشد و از این رو عبدالرحمن بن عوف به یک ثروتمند بزرگی تبدیل شدند، به یک تاجر معروفی در آمدند. عبدالرحمن بن عوف یک اندوخته مادی زیادی داشتند که در خدمت اسلام و مسلمین قرار دادند. اینها همه به برکت دعای رسول الله علیه السلام در کنار بذل اسبابی که این بزرگان هم داشتند. و همچنین دعای رسول الله علیه السلام در مورد یکی دیگر از شاگردان ممتاز دیگرش که مورد بحث ما می باشد، انس بن مالک. پیامبر علیه السلام در مورد انس بن مالک باز هم دعایی داشتند. زمانی که مادر انس در همان سنین کودکی، در تقریبا سن 10 سالگی، انس به اتفاق مادرش خدمت پیامبر علیه السلام مشرف می شوند و مادر انس به پیامبر میگوید که یا رسول الله، این فرزندم به عنوان خدمتگزار خودت قبول بفرما و ضمناً در حق او دعایی داشته باش. و اینجاست که رسول الله علیه السلام انس بن مالک به خدمتگزاری خودش پذیرفتند و انس بن مالک 10 سال تمام به عنوان خادم پیامبر علیه السلام بودند و همچنین دعایی در حق این کودک داشتند. دعایی داشتند که از الله ذوالجلال، پیامبر علیه السلام از الله ذوالجلال درخواست نمودند که یا الله، در زندگیش برکت بینداز، مال او را زیاد کن، فرزندانش زیاد کن. و همین اتفاق افتاد. بنا به گواهی خود انس بن مالک که اون چنان داراییم، ثروتم زیاد شد که قابل حصر نیست و اون چنان فرزندان و نوه‌هایم زیاد شدن که اونها را قابل شمارش نیستن، بیش از 100 تن در آمد رسیدند. پس اینجاست که دعای رسول الله علیه السلام در مورد شاگردان خودش، در مورد یاران خودش، در موارد مختلف در سنت پاک نبوی ثابت شده و این به عنوان یکی از نشانه های نبوت پیامبر علیه السلام قلمداد می شود. در نشست گذشته عنوان شد که پیامبر علیه السلام برای انس بن مالک دعا فرمودند که ثروت و مال و اندوخته او زیاد شود و همچنین عمر طولانی داشته باشد و فرزندان زیادی داشتند. و اینجاست که انس بن مالک عمر طولانی زیادی داشتند که بیش از 100 نفر از فرزندان و نوه‌های خودش مشاهده نموده و این به برکت دعای رسول الله علیه السلام. و در این مورد در واقع در نشست گذشته به طور کافی و وافی مسائلی به سمع و حضور شما سروران گرامی رسانده شد. اما گزیده‌ای داشته باشیم از بیوگرافی این شخصیت بزرگوار، ببینیم که انس بن مالک چه شخصیتی بوده، چه کسی بوده. انس بن مالک به همان گونه که عنوان شد به اتفاق ام سلیم مادرش، در سنین کودکی هنوز انس بن مالک کودک 10 ساله بوده. خدمت رسول الله علیه السلام به اتفاق مادر مشرف شدند و ام سلیم این فرزند خودش، این کودک 10 ساله خودش به عنوان یک هدیه‌ای به رسول الله علیه السلام بخشیدند که خادم پیامبر شود، نعل بردار پیامبر علیه السلام شود، کلاً به عنوان خدمتگزار پیامبر علیه السلام اهدا شد. این
حب صحابه کرام رضی الله عنهم به سرورشان علیه الصلاة و السلام میرسانند. صحابه کرام رضی الله عنهم همیشه در واقع با یکدیگر این رقابت داشتند که چه کسی بتواند در قضیه از قضایا، در نوعی از قضایا خدماتی به پیامبر علیه الصلاة و السلام ارائه دهد. سلیم این مادر هوشمند فرزند 10 ساله خودش به رسول الله علیه الصلاة و السلام جهت خدمتگزاری میبخشد. در نتیجه 10 سال خدمت رسول الله علیه الصلاة و السلام و در نتیجه این که در همان سن 10 سالگی وارد بیت نبوت شدند، این افتخار نصیب انس بن مالک می شود، برای اینکه در همان سنین کودکی ایمان می آورد. در همان سنین کودکی ایمان آورده بود و این یکی از افتخارات انس بن مالک رضی الله عنه می باشند. انس بن مالک همیشه این افتخار داشتند و نسبت به همسن و سالهای خودش همیشه به این مفتخر بود و به این افتخار میکرد که من از همان سنین کودکی به سرورم رسول الله علیه الصلاة و السلام چه ایمان آوردم. و انس بن مالک رضی الله عنه همانطوری که عنوان شد از همان سنین 10 سالگی که به خدمت پیامبر علیه الصلاة و السلام مشرف شد و به عنوان خادم خدمتگزار رسول الله علیه السلام در آمدند، اینجاست که انس بن مالک از اخلاق عالیه پیامبر علیه الصلاة و السلام سخن میگوید، از برخورد سرور بشریت علیه الصلاة و السلام با او سخن میگوید و تعریف میکند که پیامبر علیه الصلاة و السلام در حق من پدری داشتند، پدری کردند. اون طرز معامله پیامبر علیه الصلاة و السلام با من معامله یک در واقع معامله با یک خدمتگزار نیست. و در روایت های صحیح ثابت است که انس بن مالک رضی الله عنه میگوید که من 10 سال تمام پیامبر علیه الصلاة و السلام را خدمتگزاری کردم، روزی نبود که از من انتقادی بگیرد، روزی نبود که در واقع دستی به من دراز کند، روزی نبود که به من توهین کند. 10 سال تمام خدمتگزاری بنا به گواهی خود انس بن مالک در واقع این است که رسول الله علیه الصلاة و السلام در این 10 سال تمام همیشه انس بن مالک را همانند فرزند خودش تربیت نمود و به هیچ وجه او را تحقیر نکردند. و این و انک لعلی خلق عظیم، این گواهی که الله ذوالجلال در مورد پیغمبرش ثابت است بیهوده نیست. و انک لعلی خلق عظیم، و این گواهی است که ام المؤمنین عایشه رضی الله عنه در مورد همسر خودش و در مورد سرور بشریت علیه الصلاة و السلام چنین میفرماید که و کان خلقه القرآن. اونجاست رب العالمین میفرمایند که ای محمد، ای بنده من، تو بر اخلاق عالیه و آراسته هستی. و اینجاست ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها میگوید که اخلاق پیامبر قرآنی بود، اخلاق پیامبر اخلاق قرآنی است. و در اینجا شخصیتی هم گواهی میدهد که 10 سال تمام خدمتگزار رسول الله علیه الصلاة و السلام بوده. انس بن مالک از همان سنین 10 سالگی خدمتگزاری پیامبر اساسا داشتند و میگوید که روزی در واقع زمانی که
خوراکی درست میکردم، تهیه میکردم و به محضر رسول الله علیه السلام تقدیم میکردم، یک بار هم نشده که پیامبر علیه السلام ایراد و انتقادی داشته باشند. و این همان اخلاق عالیه پیامبر علیه السلام میرسن. ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك. چه چیزی باعث شد که رسول الله علیه السلام این افراد دور بر خودش جمع کند؟ چه چیزی باعث شد که یک محبت خاصی در قلب یاران خودش ایجاد کند؟ توفیقات الله ذوالجلال و به سبب اخلاق عالیه پیامبر علیه السلام. و اینجاست که یکی از شاگردان ممتازش به نام انس بن مالک در مورد اخلاق عالیه رسول الله علیه السلام گواهی میدهند و همین بود که همین اخلاق عالیه رسول الله علیه السلام بود که این افراد بتپرست، این افرادی که مشرک، افرادی که در واقع بت‌های مختلفی پرستش می‌کردند، افرادی که در یک جامعه‌ای بزرگ شدند که در اون جامعه عدالت نبود، در اون جامعه ظلم و ستم داد و فریاد میکرد، در اون جامعه‌ای که در واقع مملو و از شرکیات بود، مملو و از خرافات بود، از بدعت‌ها بود. این افرادی که از قبایل مختلف در چنین جامعه‌ای بزرگ شدند، با یک سری آداب و رسوم غلطی تربیت شدند، اما زمانی که پیامبر علیه السلام به رسالت مبعوث شدند، همین افراد بتپرست، همین افرادی که در واقع در یک آداب و رسوم خاصی تربیت شدند، همین افراد این همه آداب و رسوم غلط، این همه شرک، این همه بتپرستی ترک و رها کردند و به سوی یکتاپرستی رو آوردند و اون چنان محبت خاصی نسبت به سرور خودشان علیه السلام داشتند که در نشست‌های گذشته عرض شد بر این که زمانی که پیامبر علیه السلام وضو می‌گرفتند، صحابه کرام شاگردانش رضی الله عنهم که تا دیروز بتپرست بودند، امروز آنچنان محبت خاصی نسبت به سرور خودشان دارند که با یکدیگر به جنگ میانداختند، رقابت داشتند، درگیر میشدند تا اینکه اون قطرات آبی که از وضوی پیامبر علیه السلام سرازیر میشد به دستان خودشان میگرفتند و میمالیدند و به جسم خود مالش میدادند تا اینکه برکت برای اونها حاصل شود. صلی الله علیه و سلم و رضی الله عنهم جمیعا و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.